هم حتما در مورد جنگ بزرگ خاورمیانه شنیدید. خیلی از دوستان و حتی بسیاری از کارشناسانی که ما داریم فکر میکنن این جنگ یک درگیری بین ایران و اسرائیل یا نهایتا یک درگیری بین محور مقاومت و اسرائیل و آمریکاست، در صورتی که اینجوری نیست و این جنگ خیلی گسترده تر از این حرفا هست. در واقع اگر این جنگ از کنترل خارج بشه، یکی از نتایجش اونه که ممکنه ما یک آخرالزمان هسته‌ای داشته باشیم. این جنگ مهمترین مرزی است که بعد از اون مشخص میشه چه کسی صاحب منابع ثروت و قدرت و انرژی منطقه غرب آسیا است و چه کسی بر ساختارهای سیاسی و قدرت خاورمیانه مسلط میشه و به زنجیره‌ای از پیروزی‌ها در درگیری‌های جهانی آتی دست پیدا میکنه. به زودی اتفاقات شگفت انگیزی رخ میده که نسل من و شما که هیچ، حتی نسل‌های گذشته فکرش هم نمی‌کردن چنین اتفاقاتی تو دنیا رقم بخوره یا اون رو ببینن. اگه دوست دارید ببینید ماهیت این جنگ بزرگ منطقه غرب آسیا چیه و چطور میشه اونو کنترل کرد و برنده اصلی اون چه کسانی میتونن باشن، تا انتها با ما همراه باشید. سلام و عرض ادب دارم خدمت همه شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال یوتیوب شهر خورشید و همه عزیزانی که حالا تو پلتفرم‌های دیگه صدای بنده رو میشنون. خیلی خوش آمدید. پیش از اون که وارد بحث جنگ بزرگ غرب آسیا بشیم، باید عرض کنم خدمتتون که هر چه تصورات از این جنگ دارید باید بذارید کنار. اگر جز اون دستایی هستی که قبلا با این جنگ اصلی آشنا نشدید، عرض میکنم خونه پل این جنگ اینه که کل منطقه ویران بشه، به یک آخرالزمان هسته‌ای حتی برسیم و اتفاقات عجیب و غریبی بیفته. اما میشه این جنگ رو کنترل کرد، میشه اون پیروز این جنگ باشیم. خصوصا ایران و هژمونش میتونه پیروز نهایی این جنگ باشه. اما برای که ببینیم چه اتفاقی داره میفته، باید برگردیم به گذشته. قرن گذشته که داشت تموم میشد، آمریکا به یک سری محدودیت‌های انرژی رسیده بود. خود کارشناسای آمریکایی میگفتن ما مشکل کمبود نفت داریم و دریافت منابع انرژی یکی از مشکلات آمریکا محسوب میشد. اونها یک طرحی داشتن به عنوان نظم نوین جهانی. هدف اصلی اون طرح این بود که هژمون غرب، حالا آمریکا و یارانش، برای یک قرن آینده، حداقل 100 سال آینده، بتونن بر کل جهان دوباره تسلط پیدا کنن و اونها در 100 سال آینده مطمئن باشن که هیچ قدرتی نمیتونه بهشون آسیبی برسونه و تک ابرقدرت دنیا میمونن. برای اینکه اتفاق بیفته باید میومدن بر منطقه غرب آسیا کاملا مسلط میشدن. این که میگم مسلط میشدن یعنی تسلطی خارج از اون تسلطی که قبلا روی این منطقه داشتن. به جز اینکه حالا ایران هم تو منطقه اومده بود، انقلاب کرده بود و داشت بازی خودش رو پیش میبرد. حالا پیش از ادامه ببینید دوستان، یک کشور اگر بخواد به هژمون تبدیل بشه و به یک ابرقدرت تبدیل بشه، باید 12-13 تا مؤلفه رو رعایت کنه، داشته باشه. من خیلی اینا رو خلاصه میکنم این 3 تا محور اصلی، یعنی یکیش قدرت نظامی، یکیش قدرت اقتصادی و یکیش ایدئولوژی و قدرت اجتماعی و تمدنی. یکی از دروغ‌های بزرگی که امروز دارن به من و شما میگن و دوست دارن باور کنیم اینه که اگر کشوری قدرت اقتصادی و نظامی با هم نداشته باشه، هژمون نمیشه. مثال هم میزنن که شوروی نمیدونم سقوط کرده و از این دست مثال‌های مسخره که اصلا ربطی به این ماجرا نداره. ببینید هر کشوری تو دنیا در نظر بگیرید که امروز به یک ابرقدرت یا هژمون تبدیل شده، در ابتدا باید میشد یک قدرت منطقه‌ای و بعد میشد هژمون منطقه‌ای و بعد میشد هژمون جهانی و ابرقدرت دنیا. تو این مراحلی که طی میشه، اولین چیز و مهمترین چیزی که لازم داره قدرت نظامیه. شما باید قدرت نظامی داشته باشی، بیای بشی قدرت نظامی منطقه‌ای، منطقه خودت رو کنترل کنی، هژمون خودت رو تأسیس کنی. برای اینکه هژمون تأسیس بشی باید قدرت نظامی داشته باشی که اصلا بگی آقا من هژمون هستم، دارم کاندیدا میشم واسه تبدیل شدن به یک هژمون بزرگ. وقتی که منطقه رو تونستی تثبیت کنی، اون موقع تازه میری تو بخش اقتصادی و میای اقتصادت رو تثبیت میکنی، میای اون ساختارهای اقتصادی هژمونی که خودت ایجاد میکنی. بعد از اون میری سراغ تثبیت طولانی مدت هژمون خودت که روی مغزها باید کار کنی، روی دلها باید کار کنی. بحث مسائل تمدنی و ایدئولوژی مطرح میشه. پس مهمترین مؤلفه قدرت نظامیه. لازم نیست حتما قدرت اقتصادی باش باشه که خیلی از جاها مثل آمریکا اصلا نبوده باش. اول قدرت نظامی داشته. وقتی در جنگ جهانی دوم آمریکا پیروز میشه، ببینید کل دنیا نابود شده بودن. فقط روسیه 22 میلیون نفر کشته داده بوده. چین 20 میلیون نفر کشته داده بوده. آلمان 7 میلیون کشته داده بوده. تو این دنیایی که همه درب و داغون شده بودن، آمریکا سالم بود، قدرت نظامی بود. با این حال 15 سال طول کشید که بتونه اون نظم اقتصادی خودش رو توی غرب، توی حیات خلوت خودش پیاده کنه. 15 سال.
و بعدش اومد تبدیل شد به یک قدرت اقتصادی و نظامی بزرگ. تو این مدت جنگ‌هاش هم داشت ادامه میداد، اینجوری نبود که قدرت نظامیش بره کنار. عامل اصلی تبدیل شدن یک کشور به هژمون قدرت نظامیشه و باید تا آخر همراهش باشه. بعد که قدرت نظامیشو تثبیت کرد، قدرت اقتصادیشو تثبیت کرد، تازه اومد سراغ بخش ایدئولوژی و رویای آمریکاییشو ایجاد کرد و شروع کرد یک ایدئولوژی به دنیا صادر کردن. حالا امروزی که ایران داره هژمون خودشو تثبیت میکنه، خیلی وقت پایه‌گذاری کرد به عنوان هژمون مرکزی یا میانی، خیلی ها میان به من و شما میگن که ایران قدرت اقتصادی ضعیفه، اقتصاد خوبی نداره، پس هژمون نیست. اصلا این حرفا نیست. اینها یا نمیدونن دارن چی میگن یا دانسته از روی عمد دارن دروغ به شما میگن. اینو برای این عرض کردم که آمریکا اومد گفت من با اون پروژه نظم نوین جهانی که دارم پیاده میکنم میخوام 100 سال آینده خطر هیچ ابرقدرتی دور بر من نباشه. یعنی اجازه ندم هیچ کسی هژمون تبدیل بشه. برای هژمون تبدیل شدن این سه تا گزینه لازمه. حالا قدرت نظامی ممکنه پیش بیاد، هر کشوری ممکنه اونو به دست بیاره، مثل روسیه، مثل چین. ولی برای اینکه مراحل بعدی پیش بیاد، مثلا اون تثبیت اقتصادی پیش بیاد و بعد تثبیت ایدئولوژی و تمدنی، ما باید جلوشو بگیریم. برای اینکه اتفاق نیفته باید به منطقه غرب آسیا رو کاملا در اختیار بگیریم و کاملا روی اون مسلط باشیم، طوری که اگر یک بشکه نفتم از این منطقه تو 100 سال آینده خواست بره بیرون در اختیار ما باشه. اینجوری اگر یک کشوری هم قدرت نظامی هم بشه نمیتونه به مراحل بعدی هژمونی کش برسه، یا نیاز به راههایی دارن که برسن به بازار مصرفشون، یا احتیاج به یک امنیتی دارن که اون منطقه کشورهایی که وجود داره تو آسیا اونا رو حفظ کنه. خب منطقه غرب آسیا اگر دست آمریکا میافتاد، تمام این مؤلفه‌ها رو از کشورهای دیگه کسب میکرد. شما حساب کنید امروز منطقه ما دست آمریکا بود. چین هرگز نمیتونست بیاد کریدور راه ابریشم خودش رو ایجاد کنه بسازه. روسیه هرگز نمیتونست به اروپا لشکرکشی کنه. پدرش رو در می آوردن، تجزیه‌اش میکردن. و تو این زمان کاری که اینا میکردن این بود که اجازه میدادن کشورهای دیگه یا قدرت نظامی بشن یا قدرت اقتصادی بشن. اگر یک کشوری هم مثل چین به این دو تا قدرت دست پیدا میکردن، اون زمان با داشتن منطقه غرب آسیا میمدن بهش حمله میکردن و اونو تجزیه میکردن. کلیت طرح نظم نوین جهانی همین بود. خب برای اینکه اتفاق بیفته من خلاصه عرض میکنم. آمریکا اومد 20 سال پیش خیلی خوشحال به منطقه غرب آسیا حمله کرد. برنامه این بود که وقتی تو عراق تثبیت میشه بیا سمت ایران هم تصرف کنه. این سه تا کشور وقتی میگرفت، خروجی منطقه غرب آسیا دستش میافتاد. کشورهای دیگه هم که دستش بود به راحتی میومدن طرح خاورمیانه جدید و کلید می‌زدن، کشورهای مختلف رو تجزیه می‌کردن. یک سری کشورهای لیلیپوتی ایجاد می‌شد. حالا رو به راحتی اینا تحت کنترل آمریکا بودن و این نظم نوین جهانی تثبیت می‌شد و آمریکا و هژمون غرب در 100 سال آینده و حتی برای آینده طولانی مدت‌تر که اینها برنامه‌شو داشتن به عنوان ابرقدرت باقی می‌موند. چرا به افغانستان حمله کرد؟ برای این بود که یک سری از منابع خاصی که نیاز داشت تو رشد تکنولوژی بهش دست پیدا کنه فقط تو بخشی از چین، افغانستان و روسیه پیدا میشه. به صورت تجاری عرض میکنم و اونها اینو در نظر گرفته بودن که اگر یک روزی به منابع روسیه و چین دسترسی پیدا نکنن، از افغانستان بتونن نیازهای خودشون رو برطرف کنن. نفتشون هم که از منطقه غرب آسیا میبردن و دیگه هیچ مشکلی نداشتن. اما در واقعیت چه اتفاقی افتاد؟ اینها وقتی اومدن افغانستان و عراق گرفتن، ایران بیکار ننشست، اومد وسط با نیرویی مثل سپاه قدس وارد میدان شد، اومد ساختارهایی از مردم کشورهای منطقه ایجاد کرد که در مقابل آمریکا بایستن و ایستادند و هزینه اشغال افغانستان و عراق به شدت بالا برد. در سال 2005-6 بود که آمریکا مطمئن شده بود دیگه نمیتونه به ایران حمله مستقیم انجام بده. ببینید نمیگفت من نمیتونم به ایران حمله کنم، و بحث پیروز شدن تو این حمله بود. اصلا آمریکا میزد ایران میبرد عصر حجر، کلا زیرساختای ما رو میزد نابود میکرد. ما هم اون موقع زورمون به آمریکا نمیرسید، ولی زورمون به منطقه که میرسید تمام این جاهای نفت، تمام این منابع انرژی رو میزنیم به خاک یکسان میکردیم. چه زمانی این جنگ توجیه پذیر بود؟ وقتی که آمریکا میتونست ایران رو فتح کنه مثل عراق و افغانستان و در ادامه جلوی رفتارهای بازی خراب کنه ایران رو بگیره و حالا بعدش هم میومد منطقه رو دوباره بازسازی میکرد و از نفتش استفاده میکرد، از انرژیش استفاده میکرد و میرفت جلو. اما وقتی دیدن که از نظر قدرت سخت نمیتونن با ایران حریف بشن و پیروز میدان بشن، رفتن سراغ بازی‌های دیگر که شما حتما در جریانید. به لبنان حمله کردن، به غزه حمله کردن، رفتن سراغ یاران ایران. نهایتاً که این اتفاقات نیفتاد رفتن سراغ جنگ نرم.
اومدن ایران از داخل استحاله کنن که اونم نتونستن. تمام این درگیری ها که پیش میومد باعث شد که آمریکا روز به روز هزینه بیشتری بده، ضعیفتر بشه، تمرکزش توی منطقه ما باشه، کشورهای رقیبش بتونن فضا پیدا کنن که رشد کنن. عرض کردم تا سال 2006 این پروژه تا حدی موفقیت آمیز بود، یعنی زمانی که اینا حمله کردن دیگه تقریبا کنترل ترکیه، کنترل منطقه‌ای مثل عراق، افغانستان و کشورهای عربی کامل به دست گرفته بودن. یک ایران مونده بود. لیبی هم که سال 2011 دیگه موتورش آوردن پایین. از این بابت اینا خیالشون راحت بود، فقط ایران مشکلشون بود. ایران هم از همون ابتدا نشون داد که اصلا توی هیچ کدوم از این بازی‌های آمریکا نمیخواد حضور پیدا کنه و استقلالش میخواد حفظ کنه و این بود که باعث میشد آمریکایی‌ها بیشتر عصبانی شن. روزی که جورج بوش پسر اومد گفت دنیا یا در تیم ما هست یا در تیم تروریست ها هستن، رهبر ایران برگشت گفت ما نه با شما هستیم نه با تروریست ها، بلکه مستقل کار میکنیم و یک جبهه مستقل رو توی منطقه ما پایه‌گذاری کرد که امروز تبدیل شده به هژمون ایران و یارانش به عنوان هژمونی بزرگی که حالا دارن آمریکا رو بیچاره میکنن. وقتی که اقدام نظامی مستقیم آمریکا جواب نداد، آمریکا رفت سراغ نیروهای نیابتیش، سراغ تروریست ها و نقشش همین بود. حالا که ما نتونستیم توی منطقه غرب آسیا کامل نفوذ کنیم و تسلط پیدا کنیم، پس نمیذاریم هیچ کس مسلط بشه و این منطقه رو خنثی میکنیم. چطوری؟ داعش میسازیم، گروه‌های تروریستی میندازیم، یک جنگ 30 ساله بین مذاهب اینجا راه میندازیم که نه ما بتونیم استفاده کنیم نه هیچ کشور دیگه‌ای. و تو این شلوغ پلوغی وقتی اینا همدیگه رو خوب تضعیف کردن، باز میریم این نقشه رو از دوباره اجرا میکنیم، حمله میکنیم و این منطقه رو به دست میگیریم. خب طبیعتاً تو این مدتی که جنگ‌های مذهبی قرار بود تو غرب آسیا راه بیفته، کشورهای دیگری مثل چین و روسیه هم نمیتونستن اینجا استفاده داشته باشن، اونها هم عقب میافتادن. پس آمریکا چیزی از دست نمیداد. اینجا بود که باز ایران دخالت کرد، اومد داعش رو نابود کرد، اومد به سوریه رسید، خودش رو برای اولین بار بعد از 2500 سال رسون به منطقه مدیترانه، کاملا مسلط شد بر مدیترانه، یارانش رو تثبیت کرد. کار به جایی رسید که آمریکا احساس خطر کرد برای کریدورهای دریایی سابق خودش. اینها اومده بودن نظم نوین جهانی رو رقم بزنن، حالا احساس خطر میکنن که دشمنش که ایران باشه اومده داره نظم قبلیش هم داره به خطر میندازه. سریعا دستور داد جلوی پیشروی‌های ایران رو بگیرن. چطوری؟ با خنثی کردن متحدانش. عربستان به یمن حمله کرد و این اتفاقات افتاد. نهایتا شکست خوردن و هژمون ما تثبیت شد و به اینجا رسید. تو این درگیری ها مردم منطقه هم که طرفدار ایران بودن از همه چیز مایه گذاشتن. فلسطین مقاومت کرد، لبنان مقاومت کرد، عراق مقاومت کرد، سوریه مقاومت کرد، یمن مقاومت کرد. ایران از همه‌شون بیشتر مقاومت کرد تو این 40 سال. و بعدن که هژمون تثبیت شد، دونه دونه این کشورها حالا دارن به اون قدرت سابقی که فکرش هم نمی‌کردن میرسن. یمن امروز به جای رسیده که برای اولین بار بعد از جنگ‌های جهانی با موشک به نیروهای دریایی آمریکا به اون آب هواپیمابرش حمله میکنه و میاد کریدور دریایی باب المندب رو کاملا میبنده، اسرائیل کاملا محاصره میکنه. عراق از خاکسترش بلند شده امروز و داره خط و نشان میکشه واسه آمریکایی‌ها. پایگاه‌های آمریکایی که میزنه هیچی، اسرائیل رو داره میزنه و میاد توی خلیج فارس الان قدرت نمایی میکنه. سوریه کمی وضعیتش فرق میکنه به خاطر اون درگیری‌ها و نزاع‌هایی که 10 سال الان 12 سال درگیرش هست و اون بحران‌هایی که داره. با این حال تونسته در مقابل کل دنیا دوام بیاره و پیروز این ماجرا باشه. دیگه بقیه داستانم تا اینجا خودتون میدونید. پس میبینید یک قدرت مستقل توی منطقه غرب آسیا داره به وجود میاد. آمریکایی هم اینو دارن میبینن دیگه. این هژمون ایران که داره توی این منطقه مسلط میشه میتونه در آینده صاحب کل این انرژی های منطقه باشه. این که میگم صاحبش نه که بیاد اونو فتح کنه کشورها، بلکه تو سیاست گذاری ها اینها مجبور باشن تو فاصل ایران بازی کنن. اگر ایران چرخش کنه به سمت شرق، اینها مجبورن چرخش کنن به سمت شرق. اینجاست که دیگه حالا آمریکا دستش از مناطق انرژی این منطقه ما کوتاه میشه. هیچ کشورهایی مثل چین و روسیه که رقیب آمریکا اصلا با پشتوانه ایران دارن میان بالا، به ابرقدرت دارن تبدیل میشن. نظم نوین جهانی که شکست خورد، هیچی. نظم گذشته‌ای که آمریکایی بود اونم داره از بین میره، یک نظم شرقی داره روی کار میاد. یعنی آمریکا که ابتدای این قرن آمده بود برای اینکه خودش رو برای 100 سال آینده و حتی بیشتر خودش رو تثبیت کنه توی دنیا و هژمونش رو به عنوان یک ابرقدرت میراثدار غرب باشه، امروز به اینجایی رسیده که داره همه چیزش رو از دست میده. عرض کردم نقطه اصلی بحرانش هم منطقه غرب آسیا. تو این سالها رهبر ایران و حاکمیت ایران بارها تلاش کردن که
این بحران و این نقطه بحرانی از منطقه غرب آسیا دور کنن و موفق هم شدن. با دور کردن کانون بحران از منطقه غرب آسیا، کانون‌های بحران به سمت چین و اوکراین حرکت کرد و یکیش هم رفت سمت جبل الطارق. یعنی اول قرار بود آمریکا بیاد منطقه ما رو بگیره، نظم نوین رو پیاده کنه که اون شکست خورد. بعد رفت سراغ طرحی که بیاد همه این درگیری‌ها و بحران‌ها رو توی منطقه غرب آسیا جمع کنه. کشور ایران و کشورهای همسایه بشن زمین سوخته هژمون‌ها، همه اینجا درگیر بشن، برنده بیاد آخر سر اون به قول خودش پادشاهیش اینجا مسلط کنه و گسترده کنه. این هم انجام نشده. ما تونستیم هژمون‌ها رو پخش کنیم، اونها رو درگیر کنیم و امروز آخرین امیدی که آمریکا داشته و اونم اسرائیل داره از منطقه خارج میشه، از بین میره. اینجاست که اگر غربی‌ها کاری نکنن، هژمونشون برای همیشه به عنوان یک ابرقدرت غالب و مسلط بر دنیا تموم میشه، میره کنار. نهایتاً در بهترین حالت اینه که یک نظم جهانی چند قطبی تو دنیا ایجاد بشه که یکی از قطب‌های مهمش ایرانه، یکی از قطب‌هاش چین، روسیه است و بعدی که حالا از غربی‌ها هم شاید باشن این وسط. و آمریکا و غرب همه چیزشو از دست میده. این که میگم همه چیزش، واقعا همه چیزشو. ببینید ساختار اقتصاد آمریکا بر پایه اون نظم آمریکایی، اون نظم دلار محوری است که تو دنیا داره میچرخه دیگه. اگر اون سقوط کنه، این ساختار پیوسته آمریکا دوام نمیاره. در طولانی مدت اصلا آمریکا حریف چین و بازارهاش نمیشه. غربی ها هم نمیشن. تا حالا چیکار میکردن؟ میومدن با اون زوری که داشتن محدودیت هایی واسه چین در نظر میگرفتن از نظر اقتصادی که نتونه تجارت آزاد داشته باشه. با اینکه شعار بازار آزاد میدن، اما جلوشو میگرفتن و مهارش میکردن. پیش از چین همین بلا رو سر ژاپن آوردن. یک دوره ژاپن اقتصادش حتی از آمریکا هم جلو زد. اینها اومدن زدن تو سرش و اونو ازش گرفتن. و ژاپن یک ابررکود رو تجربه کرد. یک حباب بزرگی تو بازارهای ژاپن به وجود اومد، ترکید و هنوزه عوارضش تو بخش مسکن ژاپن حضور داره بعد از 20 سال. پس همه چیز آمریکا، همه چیز غرب به این وستگی داره که امروز ایران نتونه هژمون خودش رو تثبیت کنه. برنامه‌شون هم اینه که ایران رو شکست بدن و منطقه ما رو وارد درگیری‌های گسترده کنن که حالا که آمریکایی‌ها تو منطقه ما حضور ندارن، کشوری مثل چین و روسیه هم نتونه از این پازل استفاده کنه و دنیا حالت یک جنگی فریز قرار بگیره و بعد از اون پیروز این میدان بیاد نظم بعدی رو رقم بزنه. امروز شرایطی که پیش اومده مهمه. ببینید 2 تا کانون قدرت توی آمریکا هست. من اینو قبلا خدمتتون عرض کردم. کانون قدرت هیلاری سیاه و کانون ترامپ پنتاگون. اینها توی آمریکا دارن با هم رقابت میکنن. الان کشورهای غربی احساس خطر کردن و میدونن اگر مثلا ترامپ رأی بیاره، اون کانون ترامپ پنتاگون بیاد بالا رأس کار قرار بگیره، ممکنه بحث اوکراین فعلا کنار گذاشته بشه یا اروپایی‌ها رو بفروشن آمریکا، بره سراغ مسائل دیگه. اینها میخوان جنگ اوکراین رو به قدری گسترده کنن که آمریکا نتونه ازش خارج بشه. به همین دلیله که قانون قدرت هیلاری سیاه که طرفدار جنگ با روسیه است، اومده الان یک کودتای خاموش علیه بایدن انجام داده. قدرت میخواد دست بگیره تو این 5-6 ماه هر جوری شده این درگیری به سطح بالایی برسونه. در طرف مقابل خب این درگیری ها که پیش اومده، اسرائیل احساس خطر کرده. حداقل 5-6 ماه تا انتخابات آمریکا مونده دیگه. میدونه اگر ترامپ رأی نیاره یا تو این 5-6 ماه اتفاقی بیفته بیچاره میشه. اگر روسیه بیاد یک حمله گسترده‌ای تو اوکراین آغاز کنه و سعی کنه پیشروی کنه، از اون طرف چین بخواد بیاد کار خودش انجام بده، تنها جایی هم که میتونه اینها رو مهار کنه تا حدی منطقه غرب آسیاست. و به همین دلیل آمریکا تمام داشته‌اش رو میخواد ورداره بیاد تو منطقه ما، با همه توانش از هژمونش دفاع کنه که نذاره هژمون ما تو منطقه تثبیت بشه. تثبیت ما هم کی اتفاق میفته؟ رهبری گفته بود دیگه. گفته بود خونبهای حاج قاسم اخراج آمریکا از منطقه است. وقتی شما هژمون آمریکا رو از منطقه اخراج کنی، منطقه خب تو خلأ امنیتی که نمیتونه باقی بمونه. هژمون ایران میاد تثبیت میشه دیگه. چین و روسیه که قرار نیست بیان جای ما. اینجاست که اون درگیری بزرگ هر لحظه ممکنه پیش بیاد. غربی‌ها ببینید تمام داشته‌هاشون رو امروز توی منطقه غرب آسیا دارن می‌بینن. ببینید چند روز پیش نخست وزیر بریتانیا اومده بود گفته ما باید برای یک جنگ بزرگ با ایران آماده بشیم تو 2-3 سال آینده. این حرفا رو قبلا در مورد روسیه هم می‌زدن، شنیدید دیگه حتما. حالا دارن در مورد ما میگن. چرا؟ چون دارن این خطر رو حس میکنن که کار اسرائیل داره تموم میشه و اگر کشور فلسطین شکل بگیره، اون موقع چین و روسیه هم دیگه نمیشه کنترل کرد. شما میبینید که تو تحلیل‌های قبلی هم خدمتتون عرض کردم، گفتم دنیا از یک خط قرمز عبور کرده که دیگه قابل بازگشت نیست. اگر گوش ندادید تحلیلش میذارم آخر این ویدیو ببینید. دیگه بعد از این همه چیز شرایط عوض میشه. اون محاسباتی که برای تحلیل‌های گذشته انجام میشه دیگه الان جوابگو نیست. الان شرایط تغییر میکنه
من عرض کردم روسیه میاد تو جبهه غرب آسیا همراه ایران با اسرائیل و غرب میجنگه و همه نتایج برمیگرده به این جنگی بزرگی که داره رخ میده. اگر ما تو این جنگ شکست بخوریم کار روسیه و چین هم تمام میشه. ولی از اون طرف اگر پیروز بشیم میشه شروع یک سلسله از پیروزی‌های گسترده که بعداً به آفریقا و اروپا میرسه و محور شرق میتونه اونجا خودش رو تثبیت کنه. بعدش چین میمونه، آمریکا که حالا یک موج گسترده‌ای از اون پشتیبانی منطقه آسیا رو همراه خودش داره. توضیحات حالا بماند، در جلسات بعدی با هم بیشتر صحبت میکنیم. اما نکته مهم اینجاست، ما توی 3 سال گذشته در بخش ژئوپلیتیک خیلی خوب عمل کردیم. الان دوستان من دارن تحلیل هاشو میدن بیرون، خوشحالن که کریدور شمال به جنوب راه افتاده، کریدور شرق به غرب راه افتاده. هنوز 1 سال مونده بود دولت روحانی تموم بشه. من این حرفا رو میزدم، تحلیل‌هاش هست، برید توی توییتر ببینید. میگفتم این اتفاقات میفته، ایران کریدور شمال به جنوب به دست میگیره، شرق به غرب به دست میگیره. اون موقع همه میگفتن نه، زنگ زور شکل میگیره. مثل همین الان که امروز میگن آقای پزشکیان اومده ایران تجزیه میشه، یک سری آدم ساده لوح ابله که اصلا خبر ندارن دنیا دست کیه، هژمون ها چی هستن، همینجور برای خودشون تحلیل هوایی رد میکنن. اون موقع میگفتن نه ایران بدبخت شد، نمیدونم ترکیه ایران رو دور زد، عربستان ایران رو دور زد، آمریکا ایران رو دور، هر روز میگفتن ایران دور خورد. انگار یه بچه 5 ساله صغیر ما هستیم، همه کشورمون شدن گربه نرو روبای مکان، ما هم پینوکیو سرمون کلاه می‌ذاره. و تمام اتفاقاتی که امروز رخ داده به نفع ایران من میگفتم مسخره‌ام میکردن. هست خدا شاده توییتاش هست، برید ببینید. نه افراد عادیا، طرف کارشناس ارشد بود، طرف تو دانشگاه درس میداد، هست، همشون هستن. امروز اونا رخ داده. حالا این صحبت‌ها رو چرا کردم؟ برای جنگی که الان در پیش رو داریم ایران نقش خیلی تعیین کننده‌ای در بر داره. میتونه کاری کنه این جنگ خیلی کنترل شده، خیلی محدود انجام بشه، تموم بشه و آمریکا اخراج بشه از منطقه. از اون طرف هم اگر این زرنگیشو به کار نبره، تمام قدرتشو به کار نگیره، این جنگ در کل منطقه از افغانستان در نظر بگیرید تا مدیترانه، تمام کشورها به صورت مستقیم درگیر این جنگ خواهند و به خاک هم دیگه حمله میکنن. یعنی میشن زمین سوخته درگیری بین هژمون‌های دنیا و جایگاه ایران و یارانش در محور مقاومت که نشون میده این جنگ تا کجا قرار گسترده بشه و یا تا کجا قرار محدود باشه. اگر همه چیز به نفع ما پیش بره که تا این موقعی که الان هستیم همون اتفاق افتاده، ما میتونیم تو یک جنگ محدود در بخشی از سوریه و فلسطین اشغالی و بخشی از لبنان کارو جمع کنیم بریزیمشون بیرون. اما اگر این جنگ گسترده شه، اول سوریه، لبنان و بعد عراق زیر بمباران میره و بعد کشورهای منطقه تو 2 تا گروه قرار میگیرن. بخشی زیادش میرن سمت اسرائیل، پشت دست آمریکا بازی میکنن و بخشی از اونها میان پشت سر ایران و یاران ایران قرار میگیرن و حالا درگیری ها رخ میده. عرض کردم مثل یک صفحه شطرنج بسیار پیچیده میمونه که کسی که بهتر بتونه اینو مدیریت کنه پیروز این میدانه. و خدا رو گواه میگیرم اینقدر ایران داره زیبا بازی میکنه، اینقدر زیبا داره بازی میکنه که اگر میدونستین دهانتون از حیرت باز میمونه و خیلی چیزا رو نمیشه گفت. تک تک اتفاقاتی که داره توی کشور ما میفته، تو بخش هژمونی که عرض میکنم، کار این جزئیاتی منم تو شهر فلان جا چه اتفاق افتاد نداریم. بخش هژمونی از قبل محاسبه شده، تمامش اتفاقاتی است که محاسباتش نشون میده که به کجا قرار خط بشه، نقطه ضعفش کجاست، نقطه قوتش کجاست، لایه‌های چنگانه این وسط وجود داره که اصلا آدم مات میمونه. بعضی‌هاش اتفاق میفته و چند سال بعد تازه ما میفهمیم چی شده، چی بوده. شاید امروز اونو به عنوان یک ضعف واسه انقلاب اسلامی ایران در نظر بگیریم، ولی واقعا اینجوری نیست. خیلی از جاها هست که داریم مدارا میکنیم، دلیل داره. خیلی از جاها هست که داریم زیاده روی میکنیم، یک بخشایی عرض میکنم که اونم دلیل داره. همه اینها سرجم به جایی میرسه که ما میخوایم سعی کنیم این جنگ رو تا میتونیم با خسارت کمتری برگزار کنیم. یکی از دلایلی که محور مقاومت تو 10 ماه گذشته نیومد با اسرائیل درگیر بشه به صورت گسترده همین بود. چون اسرائیلی‌ها خیلی دوست داشتن که بیان هر جوری شده این جنگ رو به یک جنگ منطقه‌ای بزرگ تبدیل کنن و بعد ببرن به سمت اون جنگ گسترده که عرض کردم خدمتتون، که حتی سلاح‌های هسته‌ای موسط شاید آزمایش بشه و استفاده بشه. اما ایران اومد پله پله فشار خودش روی اسرائیل بالا برد، نذاشت این بحران‌هایی که توی منطقه غرب آسیا رخ میده، نذاشت بحران‌هایی که بین اسرائیل و مقاومت رخ میده بیشتر از بحران مثلا جنگ اوکراین به نظر بیاد واسه دنیا. و از فضای عمومی دنیا، اون افکار عمومی و کشورهای غربی و شرقی احساس نکنن این منطقه حالا بحرانی تر از اوکراین و باید در اولویت قرار بگیره. ما تونستیم اینو مدیریت کنیم، امروز به اینجا رسیدیم و در آینده هم انشالله اینو به خوبی کنترل میکنیم و جلو میریم.
نشانه های این جنگ و درگیری بزرگ و من در یک تحلیل دیگه خدمتتون عرض میکنم که اگر این نشانه ها اتفاق افتاد بدون این درگیری ها به زودی قرار رخ بده. فعلا تا حالا اتفاقاتی که افتاده این بوده که ایران و یارانش تونستن با کنترل اوضاع این درگیری ها رو به تأخیر بندازن و تو این تأخیر افتادن بتونن خودشون رو هر روز قوی تر از قبل کنن. قدرت موشکی و پهپادی یمن امسال نسبت به سال گذشته اصلا قابل مقایسه نیست. همچنین مقاومت حزب الله و جاهای دیگه. یک سال دیگه اگر با این منوال بخوایم جلو بریم مطمئن باشین تغییرات خیلی گسترده تری توی منطقه ما رخ میده و بازیگرهای جدیدی از سمت ایران هم به جمع ما اضافه میشن. خیلی ممنونم که تا اینجا با ما بودید. امیدوارم که از ویدیو خوشتون اومده باشه. لطفاً ویدیو لایک کنید، لطف کنید کانالم سابسکرایب کنید. لطفاً تا میتونید ما رو به دوستانتون معرفی کنید. هر چقدر کانال رشد کنه تحلیل‌های تخصصی تری بهتون ارائه میدم. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه ما بودید. امیدوارم هر جا هستید سالم و تندرست باشید. یا علی، خداحافظ.